فاذكروني اذكركم واشکروا لی ولا تکفرون. پس به یاد من باشید تا به یاد شما باشم و شکر مرا گویید و کفران نکنید. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین والعاقبة للمتقین والصلاة والسلام على سید المرسلین سیدنا و نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. با عرض سلام و درود خدمت همه شما بینندگان عزیز و محترم در برنامه‌ای که تقدیم حضورتون میشه با عنوان نیایش و ستایش. گفتیم که نماز یکی از سمبول‌های عبودیت یا یکی از مهمترین قالب‌های ستایش و نیایش برای یک فرد مؤمن است. کلمه صلات یعنی دعا و دعا فقط عرض نیاز نیست، فقط اظهار نیازمندی نیست، درش ذکرم هست و به همین صورت اذکار درش دعا هم هست. یعنی این دو واژه اذکار و دعا با هم آمیخته هست، از هم جدا نیست. هر ذکری همراه دعا هست و هر دعایی با ذکر همراه هست. قرآن کریم در هر جایی که برامون دعایی آورده، ذکر الهی، صفات پروردگار و ستایش او هم ضمن اون دعا وجود داره، یا با دعا یا قبل از دعا یا بعد از دعا. به همین صورت نماز ما که از تکبیر شروع میشه با دعا و ذکر آغاز میشه. بعد از دعا و ذکر قرائتی از قرآن کریم به عنوان رکن نماز، بخش دوم نماز رو در بر میگیره. تکبیر تحریمه که ابتدای نماز هست، با بلند کردن دست ها آغاز استسلام و آغاز تسلیم شدن به حکم الهی رو تعبیر میکنه. با دست بلند کردن و تسلیم شدن در قبال درگاه الهی و حکم احکام الهی دستها رو میبندیم و در مقابل پروردگار متعال رو به قبله میستیم. حضرت ابو هریره رضی الله عنه میفرمایند که حدیثی است که امام بخاری و امام مسلم هر دو اینها روایت کردند. میفرمایند که کان رسول الله صلی الله علیه و سلم یسکت بین التکبیر و بین القراءة اسکاتة او هنیة. پیامبر صلی الله علیه و سلم بین تکبیر تحریمه و بین قرائت یا تلاوتی که میکردن سوره فاتحه که آغازش بود یک توقفی داشتن یا یک سکوتی داشتن که من پرسیدم، گفتن که فقلت یا به ابی و امی یا رسول الله، پدر و مادرم فدات بشه یا رسول الله، اسکاتو که بین تکبیر و القراءت ما تقول، در این سکوتی که در بین تکبیر و بین قرائت انجام میدی چه چیزی رو میگی؟ حرص صحابی برای آموختن و یاد گرفتن و حکمت نبوی در آموزش دادن. پیامبر صلی الله علیه و سلم میتونستن همه رو جمع بکنن و نمازی که باید یاد بدن رو یا یاد بگیرن رو بهشون تئوری آموزش میدادن، ولی نماز میخوندن تا خودشون انگیزه نماز خوندن، انگیزه آموختن، انگیزه فهمیدن، انگیزه اندوختن در صحابه پدید بیاد و بپرسن چرا و چی میگی یا رسول الله. اینه که یکی از مهمترین و یکی از مؤثرترین وسایل آموزش هست که انجام میدید تا
بیننده برایش سوال پیش بیاد که چرا این کار رو انجام داد، بعد برایش توضیح میدید. زمینه مساعد است برای اخذ درست و درک درست. تئوری دادن کمتر جا میفته و کمتر در ذهن باقی میمونه. و حضرت ابو هریره رضی الله عنه هم از اون افرادی بودن که با حرص کامل زندگی خودشون رو وقف آموختن حیات پیامبر و دین خاتم کرده بود. جزو اصحاب صفه بود که پیامبر رو در هیچ لحظه ای رها نمی‌کرد. گاهی از گرسنگی به مرحله از ضعف و ناتوانی میرسید که به اون بیهوشی طارئ میشد. حتی خیلی فکر میکردن که این بیهوش شده یا افتاده یا دچار بیماری شده، ولی خودش میگه من گرسنه بودم، ولی دروازه پیامبر رو صلی الله علیه و آله ول میکرد تا اینکه بتونه هر لحظه و هر لمحه‌ای رو عکس برداری کنه تا به ما انتقال بده. و امروز ما از هر چند حدیثی یک بار بخونیم رضی الله عنه بگیم و رضی الله عنه براش دعا کنیم. فضیلتی هست. میگه این سوالو کردم، گفتم این سکوتت یا رسول الله در چی میگی؟ پیامبر فرمودند قال اقول اللهم باعد بینی و بین خطایای. پروردگارا فاصله بنداز، دور نگه دار بین من و بین اشتباهات من، بین خطاهای من. کما باعدت بین المشرق و المغرب، همان طوری که فاصله انداختی بین مشرق و مغرب رو. اللهم باعد بینی و بین خطایای کما باعدت بین المشرق و المغرب. فاصله بنداز بین من و بین اشتباهاتم همون طوری که فاصله انداختی بین مشرق و المغرب. انسان ضعف خودش رو و ناتوانی خودش رو در عرصه عبودیت باید همیشه به زبان بیاره. حتی مقام نبوت به طور طبیعی پیامبر صلی الله علیه و آله ما سراغ نداریم که خطا و اشتباهی به معنای اون چی که در زندگی روزمره در بین ما رواج داره رو مشاهده بکنیم. ولی در کل این یک نوع اعتراف هست به ضعف انسانی و یک نوع پیشگیری هست قبل از علاج. پیشگیری از این که حس خطا اشتباه نکنم، مراقب باشم، مواظب خودم باشم. دقت کنید یه انسان داره با برق سر و کار داره و داره برق کشی میکنه، همیشه مراقب برق هست، تمام وسایل ایمنی رو باید رعایت بکنه. یک انسانی داره در ساختمان چند طبقه کار میکنه، به طور طبیعی مراقب امور ایمنی باید 24 ساعت هر دقیقه کار میکنه باشه. انسان مسلمان در زندگی خودش هر لحظه‌ای باید مراقب خودش باشه. بین میگن تقوا، مراقبش باشه، در هر لحظه‌ای خطایی ازش سر نزنه، از چشمش، از گوشش، از زبانش و از بقیه اندامش و مهمتر از همه از قلبش، اراده، فکر. الله متعال علیم هست به ذات الصدور، یعلم خائنة الاعین و ما تخفی الصدور. هر نگاه کجی رو الله متعال تشخیص میده و میشناسه و میدونه و به سطح میرسونه. اللهم باعد بینی و بین خطایای، فاصله بنداز، یعنی منو از خطا دور نگه بدار. خطایی که من امکان وقوع در اون در من هست. دقت کنید فقط این نیست که من انجام دادم در نتیجه توبه دارم میکنم، نه، بین من با خطا یک نوع ارتباطی دارم. در من ضعف بشری هست، در من ناتوانی هست،
در من احساسات هست، در من شهوات هست، در من غرایز مختلف هست، در من حب دوستی اون چیزایی هست که به نفع من نیست. همه اینها کشش هایی هست که منو به سمتی خطا میکشونه، وسوسه های شیطان هست. من رو دور نگه دار. این خطا ها به من چسبیده هست. اگر تو دور نگه نداری من افتادم. اگر تو منو حفظ نکنی من واقع شدم. اگر تو منو نگه نداری، اگر تو کمکم نکنی من لیز خوردم. این در واقع باید در ما این احساس دائم وجود داشته باشه که ما همیشه نیازمند هستیم به این موضوع که بگیم اللهم باعد بینی بین خطایای کما باعدت بین المشرق و المغرب. همانطوری که بین مشرق و مغرب فاصله انداختید. مشرق و مغرب دو جهتی هستن که هیچگاه با هم جمع نمیشن. یعنی نذار که این دوتا با هم نزدیک بشن. فاصله بین این دوتا بنداز. موانع بذار که من به خطا آلوده نشم. این در ارتباط با پیشگیری هست. این در ارتباط با دور بودن از تمام اسبابی که خطا و اشتباه و لغزش ها رو برامون ایجاد بکنه. به دنبال اون میاد علاج. اللهم نقنی من خطایای کما ینقی الثوب الابیض من الدنس. پروردگارا من رو پاک کن از خطایا کما ینقی، همونطوری که پاک میشه یک پارچه یا لباس سفید از ناپاکی. لباس سفید وقتی که روش لکه قرار میگیره بارز است و لباس سفیدی که بی لکه هم هست کاملا روشن و شفاف است. همانطوری که لباس سفید وقتی که لکه برداشته شد کاملا روشن هست، شفاف و روشن هست و زیبایی و دلربایی خودش داره، به همین گونه خطاهای من رو، اشتباهات من رو، لغزش های من رو از اونا پاک کن. دقت کنید، شما لباس سفید رو دارید. هر لباسی با هر رنگی که باشه تا یک حد معینی میتونه در خودش ناپاکی رو یا غیر رنگ خودش رو مستور نگه داره، معلوم نشه، مگر سفید که کوچکترین داغ اگر موند دیده میشه. حتی اگر مگسی هم روی لباس سفید نشست اونم اثرش روشن میشه. انسان مؤمن همیشه میخواد که به حدی برسه که مثل لباس سفید باشه و مثل لباس سفید پاک باشه. نمیخواد رنگ خودش رو عوض کنه تا اینکه ناپاکی دیده نشه، تا اینکه اثر ناخالصی درش ظاهر نشه، اثر لکه های گناه درش باقی نمونه. میخواد همانطوری که یک پارچه سفید یا لباس سفید صاحبش میخواد که به هیچ عنوان اثری از لکه باقی نمونه، سیرت یک انسان مؤمن هم عیناً باید اینطور باشه. اللهم نقنی من خطایای کما ینقی الثوب الابیض من الدنس. در تلاش باشه که مثل لباس سفید باشه، چیزی برش نمونه، اثری از ناپاکی، اثری از خطا، اثری از اشتباه، اثری از لغزش، اثری از گناه باقی نمونه. این دعا
و بخش اول دعا دوری باعد بینی بین خطایای، نقنی من خطایای. این تعبیر گفتیم که همون گونه که به درگاه الهی متوسل شدن هست، به همان صورت حس زنده داشتن هست در ارتباط با دور کردن خود از گناهان و مواضع اشتباه و خطا و لغزش و پاک کردن خود از آثار گناه و آثار اشتباه و آثار لغزش. دور نگه داشتن خود از تمام عواملی که انسان رو به معصیت میکشونه و پاک کردن سیرت و سلوک و چهره خود از آثار هر گونه معصیت و هر گونه گناه. این احساسی هست که باید در انسان وجود داشته باشه، هم از الله بخواد و هم در تلاش و سعی باشه تا اینکه به این هدف برسه. در آخر میگه اللهم اغسل خطایای بالماء و الثلج و البرد. تأکید میکنه بر بخش اول که پاک کردن از گناهان هست، از آثار گناه هست، از آثار اشتباه هست، مثل پاکی که یک لباس سفید به دست میاره. در تأکید این میگه اللهم اغسل خطایای بالماء و الثلج و البرد. پروردگارا شستشو بده، پاک کن، از بین ببر، غسل بده خطایای من رو، اشتباهات من رو، گناهان من رو، لغزش‌های من رو با آب، با ثلجی که به یخ میگن یا برف میگن و بردم که به تگرگ میگن. برد، تگرگ، ثلج، برف و آب هم که آب هست. پاکی رو با پاکی، هم آب پاک هست، هم تگرگ و ژاله پاک هست و هم برف پاک هست. بذار تا با پاکی خود من رو به دست بیارم و ناپاکی رو از بین ببرم. خیلی مواقع هست که میخواید ناپاکی رو از بین ببرید، ظاهر لکه رو از بین ببرید، ولی با یک چیز ناپاک، ولی با پاکی، با اخلاق درست و با نیکی و حسن. این دعا رو در ابتدا و در آغاز نمازها انشالله بخونید، از یاد نبرید. اگر هم که میخواهید حفظش کنید، در کتاب‌های دعا این دعا وجود داره، حفظش کنید و این دعا رو از دل بگید. الله متعال همه ما رو پاک از خطا و اشتباه و از گناهان نگه بداره. الله یار و نگهدارتون بود. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.